اگر دلت یه شیرینی راحت و بی دردسر، فوق‌العاده ترد و خوشمزه میخواد، پیشنهاد میکنم که این مارمالادی توپی رو حتما امتحان کنید. حتی اگر تازه کار هم باشید، این شیرینی رو میتونید به راحتی آماده کنید. بافت تردش رو ببینید. فوق‌العاده است و توی دهان آب میشه. سلام به خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا، خیلی خوش اومدین. بریم که با هم درستش کنیم. 170 گرم روغن صاف قنادی به همراه 60 گرم پودر شکر به مدت 1 دقیقه با دور تند همزن خوب هم میزنیم. بعد 1 دونه زرده تخم مرغ رو با 1/8 قاشق مرباخوری وانیل به مواد اضافه میکنیم و 1 دقیقه دیگه با دور تند همزن هم میزنیم. بعد از اینکه موادمون به این حالت رسید، نسبتاً رنگ روشنی پیدا میکنه و همونطور که میبینید حالت یک کرم خامه‌ای شکل داره. حدوداً 250 گرم آرد سفید نیاز داریم که آرد رو کم کم به مواد اضافه میکنیم. هیچ موقع آرد رو به یک باره اضافه نکنید. میزان آبخوری آردها با هم متفاوته و ممکنه که برای شما مقدار کمتری استفاده بشه و یا حتی کمی بیشتر از مقدار رسیپی آرد نیاز باشه. پس حتما کم کم اضافه کنید. اگر که دیدید خمیرتون شل و چسبناک هست، مابقی آرد رو کم کم بزنید. اگر دوست داشته باشید میتونید توی این شیرینی از پودر بادام هم استفاده کنید. اگر پودر بادام استفاده کردید حدود 30 گرم پودر بادام نیاز دارید و به همون میزان از آرد سفیدتون بهتره که کم کنید. مواد رو هم میزنیم تا زمانی که خمیرمون خودش رو جمع کنه و بعد من با دست و با نوک انگشت خمیر رو جمع میکنم. به هیچ عنوان این خمیر رو زیاد ورزش ندید. با گرمای کف دستتون زیاد تماس نداشته باشه که به روغن میفته و شیرینیتون کیفیتش پایین میاد. اگر دوست داشته باشید میتونید این شیرینی رو با کره هم درست کنید، فقط مدت موندگاریش یه مقدار پایین تر میاد و اینکه بافت کره اون تردی رو که روغن صاف قنادی به شیرینی میده رو نداره. خب من الان خمیرم رو جمع کردم. همونطور که میبینید خمیر کاملا لطیفه. یک مقدار از خمیر رو برای تست بر میداریم. خمیر رو گلوله میکنیم. اگر که روی گلوله ما ترکی ایجاد نشد، نشون دهنده این هستش که خمیر کاملا آماده است. من فر رو از قبل با دمای 180 درجه سانتیگراد روشن کردم و از خمیر به اندازه گلوله های 8 گرمی تا 10 گرمی میتونید بردارید، توی دستتون گرد کنید و در سینی که چرب نشده بچینید. بعد از اون با ته یک قاشق چوبی در مرکز خمیر فرو رفتگی ایجاد میکنید. دقت کنید که این کار رو با احتیاط انجام بدید که اطراف شیرینیتون ترک نخوره. لازم نیستش که خیلی شیرینی رو تحت فشار قرار بدید. زمانی هم که میخواید این فرو رفتگی ها رو ایجاد کنید، بهتره که دستتون رو مثل من اطراف شیرینی نگه دارید و یک مقدار مراقب ترک خوردنش باشید. این مقدار مواد بین 45 تا 50 دونه شیرینی به شما میده. زمان پختش بین 12 تا 15 دقیقه هست و هر زمان زیر شیرینیاتون یه مقدار خیلی کم رنگ طلایی گرفت، نشون دهنده پخت کامل هست. از داخل فر خارج کنید، اجازه بدید کاملا سرد بشه و بعد روی اون رو پودر قند بپاشید و داخل حفره ها رو با مارمالاد یا هر چیز دلخواهتون پر کنید. دوستان، روغن صاف قنادی داخل لوازم قنادی ها موجوده. 2 مدل هست. یه مدلش خیلی سفته و یه مدل نرمتر داره که ما برای شیرینی از اون مدل نرمتر استفاده میکنیم. مدت ماندگاری این شیرینی حدوداً 10 روز هست و پیشنهاد میکنم دیدن این ویدیو رو از دست ندید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.